سلام به روی ماهتون. سحر اومده با یه اسکرانچی دیگه با اضافه کامواها 3 سوته. این پرچینش، این کمچینش. خوشگل و نازه. خیلی راحته، خیلی آسونه، خیلی سریع بافته میشه. بزن بریم از اضافه نخامون کمک میگیریم. نخ من آلیز دیوا هستش و قلاب شماره 2. یه کشمو میخوایم. ترجیحاً کشموتون کوچیک باشه. حالا از هر نخ دیگه ای هم شما میتونید استفاده کنید، مخصوصاً اضافه کامواهاتون. ما به اندازه این قسمت باید زنجیره بزنیم. خب این دولا شده دیگه، درسته؟ معمولاً 8 تا 10 سانت کافیه. این قسمت 8 تا 10 سانت. من برای این بافت 26 تا زنجیره زدم. حالا الان زنجیره میزنیم، وقتی که بافتم بهتون میگم که چطور قدش رو اندازه بگیریم. 2 رج دیگه این 2 رج رو بافتیم، میتونیم اندازه بزنیم. اگه که کوچیک بود زنجیره بیشتر میزنیم. 1 گره میزنیم هر جوری که بلد هستید و بعد 26 تا زنجیره. تعداد زنجیره ها حتما باید زوج باشه. این شکل 26 تا زنجیره. 5 تا زنجیره رد میشه. 1 2 3 4 5. روی ششمی پایه بلند میبافیم. نخ میگیریم روی قلاب، وارد زنجیره میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم. 3 تا حلقه نخ داریم. نخ میگیریم از 2 تا رد میکنیم، نخ میگیریم از 2 تا رد میکنیم. این شد خونه اولمون. زنجیره میزنیم. 1 زنجیره رد میشه، زنجیره بعدی پایه بلند میبافیم. دوباره 2 تا یکی، 2 تا یکی. همین بافت تکرار میشه. زنجیره 1 زنجیره رد میشه، بعدی پایه بلند بافته میشه. زنجیره زدم، زنجیره رد میشه، پایه بلند رو میبافیم تا انتها پیش میریم. زنجیره رد میشه، پایه بلند میبافیم. ببافم چند تای بعدی رو. زنجیره هر چقدر نخ نازک‌تر باشه بافت ما ظریف‌تر در میاد. اینو توجه داشته باشید. با هر نخی میتونید ببافید، فقط نختون نازک‌تر باشه. زنجیره رد میشه، پایه بعدی، زنجیره بعدی، پایه بلند بافته میشه، زنجیره و روی آخرین زنجیره پایه بلند میبافیم. 2 4 6 8 10 11 تا خونه شد. تمام رج‌های بعدی به این صورت بافته میشه. 4 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم، سر پایه بلند وارد میشیم و 1 پایه بلند میبافیم. پس زنجیره میزنیم، نخ روی قلاب میگیریم، سر پایه بلند وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم، نخ میگیریم از 2 تا رد میکنیم، نخ میگیریم از 2 تا رد میکنیم. دوباره همین بافت تکرار میشه. زنجیره، پایه بلند، سر پایه بلند تا برسیم به آخر. زنجیره، پایه بلند میبافیم. برای آخری زنجیره میزنیم. 1 2 روی دومین زنجیره بعد از آخرین پایه بلند رو میبافیم. همون تعداد خونه، همون تعداد پایه باقی. و همینطور که گفتم رج دوم تکرار میشه. 4 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم، سر پایه بلند میبافیم. 1 زنجیره میزنیم، پایه بلند، سر پایه بلند. اولی هم که 4 تا زنجیره میزنیم میشه 1 پایه بلند
یک زنجیره 3 زنجیره اولش معادل پایه بلند میشه. بافتمون رو ادامه میدیم تا انتها. زنجیره پایه بلند، زنجیره پایه بلند و آخری زنجیره میزنیم روی دومین زنجیره بعد از آخرین پایه بلند رو میبافیم و این میشه بافت ما. همینو باید ادامه بدیم. اول اینکه اندازه میزنیم ببینیم این چند سانت شده. 8 سانت. اوکیه، میتونیم تا 10 سانت هم داشته باشیم. این که چقدر میخوایم ببافیم بستگی به کشمون داره. کش رو اندازه میزنیم 5 سانت. دولاش 5 سانت، یعنی محیط این کش 10 سانت. ما ارتفاعش رو، قدش رو باید به اندازه 3 الی 4 برابر محیط این کش ببافیم، یعنی 30 یا 40 سانت. 30 تا 40 سانت. این کش مو 3 برابرش بافته شده، یعنی 3 تا 10 تا 30 سانت بافتم و این یکی 4 برابر یعنی 40 سانت میبافم، برمیگردم. من بافتم. خب ببینید اینجا گفتم که روی این کش مو چند سانته، ما باید 3 الی 4 برابرش رو ببافیم. درسته؟ دوباره اندازه بزنم. وقتی که دولا میکنیم 5 سانته، 3 الی 4 برابر یعنی 15 تا 20 سانت ما باید اینو ببافیم. روی این بافت من 3 برابرش رو بافتم، یعنی 5 سانت میشه ضرب در 2 چون دورشه دیگه 10 سانت، 30 سانت بافتم. اما اینجا اومدم 4 برابر بافتم، 40 سانته، یعنی تا که بزنیم میشه 20 سانت. آره میبینیم دیگه چینش بیشتر میشه. تا اینجا بافتم و این 40 سانتی که بافتم 36 رد شد. الان اینجا ما باید برگردیم روی این رد شروع کنیم به بافتن. این طرف رو میاریم قرار میدیم روش. قبل از اولین پایه 2 تا زنجیره میایم سمت راست. 2 تا زنجیره قبل از اولین پایه بلند وارد میشیم. این حلقه نخ رو میگیریم، از این قسمت بیرون میکشیم. این 2 تا به هم وصل شد. یک زنجیره میزنیم، یک پایه کوتاه دقیقاً همینجا میبافیم. داخل فضای زنجیره‌ای ببینید از اینجا رد میشم و فضای مقابل. یک پایه کوتاه. دوباره روی این زنجیره که پایه بلند بافتیم و پایه بلند روبروی پایه کوتاه میبافیم. به همین شکل داخل فضای زنجیره‌ای و روی پایه کوتاه میبافیم. رسیدم به انتها. خب ببینید اینجا ما یه فضای زنجیره‌ای داریم میبافیم و بعد یک پایه هم داریم. سر پایه وارد میشیم، اینجا هم سر سومین زنجیره وارد میشیم و پایه کوتاهمون رو میبافیم. وصل شد. قبل از اینکه بخوایم بافت رو ادامه بدیم این اضافه نخ رو میگیریم روی سوزن و میبریم داخل بافت. همین درزی که داشتیم میبریم اینجا و اضافه نخ رو قطع میکنیم. نخ رو میگیریم روی قلاب. خب حالا میریم سراغ کش. اگر که از این مدل کشا نداشتید میتونید با کش 1 سانتی
10 سانت ببرید، سر تهش رو به هم وصل کنید، به این صورت یه حلقه مانند در بیاد. بافتمون رو تا میزنیم به این شکل و کش رو میندازیم این داخل. خب حالا این بافت تا میشه، این درز روبروی این درز رو هم قرار میگیره به این شکل. یک زنجیره میزنیم، میریم داخل فضای زنجیره اینجا. این دوتا با هم ببینید، یکی اینجاست یکی هم اینجا. 3 تا پایه کوتاه میبافیم، یعنی نخ بیرون میکشیم، نخ میگیریم میبافیمش. 3 تا بافتم، 1 2 3 زنجیره میزنیم، روی آخرین پای کوتاه وارد میشیم، یه نخ بیرون میکشیم، همون نخو از حلقه‌ای که روی قلابه رد میکنیم، شد بیکوت. 2 تا پای کوتاه دیگه همینجا میبافیم، 1 2 به این شکل. و بعدی ها همین بافت تکرار میشه. 3 مرتبه پایه کوتاه میبافیم، 3 تا زنجیره میزنیم، بست میزنیم روی آخرین پای کوتاه، نخو بیرون میکشیم از حلقه رد. 2 تا دیگه پایه کوتاه همینجا میبافیم، 5 تا پای کوتاه جمع میشه. همین بافت دونه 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 تکرار میشه. من 36 رج بافتم، 36 مرتبه باید ببافیم. بافتم تا رسیدم به آخری به این شکل. خب الان آخری رو با هم میبافیم و میبینید دیگه چین خورده. زرده که بهتون نشون دادم چون که 3 برابر 2 تا 3 برابر بافته بودم، صاف موند. بست میزنیم، 2 تا پای کوتاه اینجا میبافیم و در آخر یک بست میزنیم سر اولین پای کوتاه اینجا، نخو بیرون میکشیم از حلقه رد میکنیم، یک زنجیره میزنیم، نخ رو بلندتر میگیریم و قطع میکنیم، اضافه نخ رو میگیریم روی سوزن و میبریم داخل بافت. کاملا محکم بشه. اضافه نخ رو قطع میکنیم و بافتمون کامل شد. 4 برابر طول کش، 4 برابر محیطش که 10 سانت بود، من اینو 40 سانت بافتم، ولی این یکی رو 30 سانت بافتم. اینم به این شکل میشه و همچنین این پرچین تره، شبیه قلب شد. ببافید، تو رنگ های مختلف ببافید. خیلی خوشگله، چیزیه که کاربردیه، خیلی زود بافته میشه، هزینه آنچنانی هم نداره، اما فروش خیلی خوبی داره. موفق باشید، خدا نگهدارتون.